وقتی که رهبر شما بله فارغ التحصیل عمام منصوری باشد دیگر او بر سر ملت، بر سر امت، بر سر اسلام چی می آورد؟ بعضی از رفقا میگویند که شما یک ادعای کردید دلیل ندارید. شما چقدر نادانید. من دلیل دارم. من که حمام منصوری را میگویم قضیه مفعول بودن آقای خامنه‌ای این بدون دلیل نیست. ما اینجا شاهد داریم. بله این قضیه معروفه، مشهوره، ما شاهد داریم، شکر خداوند متعال. اما خب شاهدا را نمیتونیم الان ما اینجا معرفی بکنیم. بله. حالا اطلاعاتی های ایران اگر میخواند که شاهد دلیل من یک اسم میگم اطلاعاتی های ایران یادشان باشه. آیت الله حسن رسا، این یک کلمه گفتم دیگر. این اطلاعات های ایران این رو حالا خودشان متوجه میشن که قضیه در کجا هست. حالا اونایی که کم اطلاع دارن میدونن.